سلام، چطورین؟ امیدوارم که خوب باشین. سلام دوستان، حالتون چطوره؟ خوبی؟ و امیدوارم که زاویه دوربین خوب باشه. شما رو الان تیکه دادیم به قندون. درش هم تازه روش نیست. در قندون ولی نیسته. آره درش هم روش نیستش. بعد تازه توش هم قند نیست اصلا. توش کشمشه. ما تو قندونامون کشمشه. اسمش قندونه ولی کشمش دونه در واقع. آره یعنی اصلا چای رو با قند ما نمیخوریم، یا با کشمش یا با خرما. البته اومده اینجا دیگه مثلا خرمامون خیلی اومده پایین و همین کشمش دوستان. آره توت خشکم یه موقعی استفاده می‌کردیم. توت خشک‌ها میریزه زمین خشک میشه، بعد وقتی که میخوریش انگار لاش پر خاکه و اونو مثلا دوست ندارن. داستانای خودشو داره دیگه. خلاص البته کشمش هم همینه، بعضی وقتا اینجوری میشه ولی خب میشه کارایش کرد. آره ولی خب توت خشک نمیشه کارش کرد. خب خراب میشه. حالا در قندون دیگه، البته در قندون نه، یعنی خود قندون صحبتشو ویدیوی امروز آره توی ویدیوی قبلی دیدین که نگار رفت دانشگاه ثبت نام کرد، دانشگاه یلیس تکنیک استانبول. بعد از صبح با عبدالله رفتن، دمدمای عصری پیداشون شد اومدن، کلی هم خسته شده بودن. ویدیو رو گذاشتم بالا، خیلی استقبال کردین. یه سری از دوستان نوشته بودن که نگار جون دانشگاه ایتالیا قبول شده بود، بعد چرا ایتالیا نرفت؟ آره چه اتفاقی افتاد که من نمیدونستم واقعا چه تایمی براتون ویدیو گرفتن. میدونستم که طولانی میشه، فکر کنم ویدیو 20 دقیقه هم شد. آره طولانی شد. اون رو جدا بذاریم و برای این موضوع یه ویدیوی دیگه درست کنیم که بتونیم قشنگ براتون توضیح بدیم، بگیم که چی شد، چه اتفاقی افتاد که نگار استانبول پیش خودمون. حالا من یه تیکه اولش رو بگم. واقعیت اینه که ما خب من حداقل خودم اینجور تصور میکنم که دانشجو وقتی که توی دانشگاه قبول میشه و مدرکی از اون دانشگاه میاد که این دانشجو قبول شده، خب دیگه خیلی راحت کار تمومه، کاراش انجام میشه. یعنی دیگه اون مرحله اصلی اینه که این بچه قبول بشه و بعد ثبت نام بشه. یعنی قبول میشه، ثبت نام میشه، کاراشو میکنه، خب میره بعد ویزاشو میگیره و میره. اما به قول حافظ که عشق آسان نمود اول ولی افتاد مشکل ها. یعنی در واقع بعد اون هفت‌خوان رستم رو رد بکنی برسی به مرحله آخر. تازه میرسی مرحله آخر، میرسی به اون به قول خارجی آفیسر، به اون کارمندی که قراره به شما حالا ویزا بده، نشسته و حالا اون داستانهای خودشو داره. واقعا ما اینجاهاشو اصلا فکر نمی‌کنم، من نمیدونستم. و البته خب یه مقداری هم این شرکت ها و وکیل هایی که قراره به همون بگن که خب مثلا خب اینا رو باید به اون اطلاع بدن دیگه، بگن همچین چیزایی رو نمیگن. چرا نمیگن؟ چون همون روز اول وکیل برگشت گفتش که دختر شما نمره هاش خیلی خوبه، آیلتسش نمره خیلی بالاییه، اسیتش خیلی بالاه و این نمره ها رو کمتر از این نمره ها بودی که ما قبولی بچه‌ها رو گرفتیم و فرستادیمشون رفتن دانشگاه. خیالتون تخت باشه، 100% دخترتون قبوله. روز اولی که ما نگار رو برای ثبت نام بردیم توی اون شرکت که در واقع کاراش انجام بدیم، اونجا به ما گفتن که یه سری مدارک هستش، یه سری نکته ها هستش، این کارا رو باید انجام بدید. بعد اونایی هم که لیلا جان گفتش خب نمره آیلتسش رو دیدن، نمره اسیتیش رو دیدن، همه رو دیدن، گفتن خب خوبه، خیلی هم راحت این بچه قبول میشه و جای خوب دانشگاه خیلی خوبی هم قبول میشه. ما همین حساب رو روی کارهای این دوستان انجام دادیم و گفتیم خب بریم جلو دیگه و شروع کردیم. حتی پرداخت هاشون هم انجام دادن. پرداختاشون میخواست دیگه، میگفت پول منو بدین تا کارتون انجام بدم. آره اما اول گفت پولا رو بده. وکیلمون هم وکیل ترک بود، مؤسسه‌ای که ما باهاش کار کردیم که ترک بودن. آره ترک بودن ولی بعد خب فهمیدیم که فرقی نداره، حالا هر جای دیگه هم باشه. در واقع این مؤسسه ها اون قسمت سخته که به هر حال ممکنه شما به این شک بیفتی که آقا شاید ویزای من رو ندن، اونجاش خیلی برای تعریف نمیکنن، چون خب تعریف بکنن طبیعتا شما ممکنه به شک بیفتی، بگی اصلا چه کاریه، اصلا نمیرم ولش کن. اینجاش رو خیلی تعریف نمیکنن ولی بعدش که دیگه افتادی، پولشو دادی، به هر حال اون مراحل رو پیش رفتی کلی، حالا ببین واقعا پول دادنه یه چیزی افتاد. واقعیت اینه که اون پول دادنه اینقدر سخت نیستش که وقت گذاشتنه سخته.
یعنی شما چند ماه از زمانت رو می‌زدی. شده بود یه کار تمام وقت برای عبدالله. قشنگ صبح میرفت شب برمیگشت، از این اداره به اون اداره، اندازه یه پرونده خیلی ضخیم فقط چیز کرده بود، داده بود ترجمه کرده بودن اینا رو. خیلی زیاد بود. آره ببین واقعیت همینه دیگه. یعنی از روز اولی که ما شروع کردیم که زمستون سال قبل بودش تا الان چند ماه گذشته. خب هم آدم برنامه ریزی میکنه، حساب کتاب میکنه، زمان میذاره، عمرش میره، کلی کارا. و بعد ما حالا یه سری کارهای احتیاطی کرده بودیم. اگر اون کارا رو نکرده بودیم مثلا میگفتیم خب دیگه بچه داره میره با خیال راحت، شاید الان شرایطمون سخت میشد. تازه سفر آخری هم که رفتی ایران به خاطر همین بود دیگه. یه سفر 3-4 روزی بودو هولکی عبدالله رفت اومد، کارهای اداری رو، آخرین کارهای اداریش رو انجام داد. یه سری برگه می‌خواستیم، اونا رو گرفت آورد ترجمه کرد، یعنی دقیقه 90 ما اون برگا رو رسوندیم به. ما فقط اونجا دویدیم. بعد جالب اینه که همون ترجمه مثلا یه ایرادی که یکی از ایرادایی که گرفتن رو ترجمه است. حالا توضیح میدم، حالا بریم جلوتر بعد براتون توضیح بدم. به هر حال ما کل کارهایی که برای مدارک نگار بود انجام دادیم. از اون طرف نگار هم 2 دانشگاهی که در واقع درخواست داده بود هر دوشو قبول شد. اما مشکلی که این وسط پیش اومد بحث فاصله بین جواب 2 دانشگاه ها بود. یعنی یکی از دانشگاه ها تقریبا 1 ماه و نیم 2 ماه بعد از درخواست جوابش اومد، اون یکی دانشگاه بولونیا 3 ماه بعد اومد. آره خیلی دیر اومد. یعنی قشنگ 3 ماه طول کشید و این 3 ماه هم همون اول نگفتن 3 ماه بعد، میگفتن 1 ماه بعد 1 ماه بعد شد 2 ماه بعد 2 ماه بعد شد 3 ماه بعد تا جواب اومد. وقتی که این اومد مشکلی که پیش اومد این بود که دیگه اون به قول خارجی‌ها ددلاین و زمان لازم برای بورس با زمان لازم برای ویزا این دوتا در هم اومد. یعنی اگر زودتر اومده بود 2 ماه قبلتر 1 ماه قبلتر اومده بود، خب ما ویزا رو کاراش انجام میدادیم با خیال راحت. وقتی که ویزا رو میگرفتی کارهای بورس هم انجام میدادیم. ولی ما توی یه موقعیتی رسیدیم که هر دو رو باید با همدیگه انجام میدادیم. شرایط عجیب غریبی بود. بعد تو این اوضاع حالا اون شرکت به ما یه سری شرایط گفته بود که خب با این شرایط شما در واقع میتونید ویزا رو بگیرید. یه سری شرایط مالی بود که مثلا همون روز اول ما پرسیدیم دیگه. آره. همون روز اول بهمون گفت، ما هم طبق اون رفتیم جلو. آره طبق اون رفتیم جلو. حتی تو حساب بچه بیشتر از اون 2 برابر اون چیزی که اون شرایط عادیش بود ما گذاشتیم. فکر کنم گفته بودن تو حساب دانشجویش 1000 خورده یورو باید باشه. بله. ما دقیقاً 2 برابر اون رو تو حساب نگار ریخته بودیم. گفتیم آره. که بذار قشنگ محکم کاری باشه بعد که خیلی راحت بتونیم ویزاش رو بگیره. بعد از اون طرف گفتن که همون اول گفته بودن که شما یه پرینت حساب و پدر و مادر میارید که حالا به هر حال درآمد و اینا رو نشون بده. موقعی که دیگه می‌خواستیم ویزا رو بگیریم گفتن که شما اون فیش حقوقی بازنشستگیت هم برو بیار. ای خدا، حالا خب دیگه پا شدم چند روز رفتم مونده بود دیگه؟ 1 هفته مونده بود. 1 هفته مونده بود دقیقاً. آره. به زمان گفتم برو. من پا شدم رفتم اون فیش رو گرفتم، بعد کاراش انجام دادم، ترجمه کردم. باز خدا خیر بده تو این شرکته به ما گفتن که انگلیسیش کافیه. ما اینو به انگلیسی ترجمه کردیم، آوردیم، همه چی رو تحویل دادیم. یکی از ایرادایی که بعدن گرفتن این بود که تمام مدارکی که ترکی هستش به انگلیسی باشه ترجمه اشکالی نداره، اما اون یه دونه که به فارسی بوده باید به ایتالیایی ترجمه بشه. یعنی یه ایراد واقعا عجیب غریب، چون خب این چیزی هم نبود که همش که اولا عدد رقم بود دیگه. همش عدد رقم بود. بعد از طرفی هم خب وقتی همه اونا رو میتونی انگلیسی بخونی، اینو نمیتونی انگلیسی بخونی. حالا این وسط میگم برو برگر ایتالیاییشو بیا. بعد اصل برگه مونده دست خودشون، دست من نیستش که. دوباره براش یه نامه نوشتم که آقا شما این برگر رو به ما پس بدید ما بتونیم اینو به ایتالیایی ترجمه بکنیم. و اونا این برگر رو پس ندادن. خب من چیکار میکردم؟ باید پا میشدم دوباره میرفتم ایران، چون مهر وزارت خارجه میخواست. اینجا کنسولگری مهر نمیگن. اگه یادتون باشه یه پستی بود که من عبدالله داشتیم غذا درست میکردیم، وسطش موبایل زنگ خورد که بلند شد رفت برگر گرفت برد کنسولگری گفت ما اینو مهر نمیکنیم، مهر وزارت خارجه میخواد. بعد یه روز وقت مونده بود. درسته؟ اون برگه ترجمه بود. حالا چی بود؟ یه ذره براتون بازترش بکنم.
خب برگ اصلی فارسی دست من بود، ولی برگ اصلی فارسی مهر وزارت خارجه که نداشت که، اون برگ ترجمه وزارت خارجه مهر زده بود و خب اونم دست کنسولگری بود و به ما نمیدادن. ما اصلیه رو دادیم، به ترکی ترجمه کردن، بعدش خواستیم بریم آپوستیل، دیگه آپوستیل گفتش باید سفارت تایید کنه، یعنی کنسولگری هم گفتش که هر چی مهر وزارت خارجه داشته باشه من تایید میکنم. اصلا یه چیز پیچیده دور باطلی شدیم وسط، ما هرچی چرخیدیم باز نشد و در نهایت گفتیم خب اون برگر رو به ما بدید، ما اینو بدیم به ایتالیایی براتون ترجمه کنن، که اونم ندادن و خب یکی از ایرادایی که گرفته بودن واسه همین در واقع ورودی حقوق بود و ترجمهش رو تایید نکردن. اینم بگیم با دوستان که اینجا ما به صورت مستقیم با کنسولگری ایتالیا در ارتباط نبودیم. یه شرکت واسطه‌ای وجود داشت که ما با اون صحبت میکردیم، اونا با کنسولگری صحبت میکردن. اینجوری که بتونیم مستقیم خودمون بریم کنسولگری. یه کارمندی رو ببینی، یه کسی رو ببینی، مثلا بهش بگی که بابا جان خب برگه دست توئه، من چیکار کنم؟ تو این وضعیت ما دنبال کارهای ویزا هستیم و این اتفاقات داره میفته. از اون برم ما یک خط پایان و ددلاین داریم برای زمان بورس، داریم کارهای بورس انجام میدیم برای کارهای نگار که بالاخره اون بورس دانشگاهش رو بگیره. این وسط 31 آگوست بود دیگه، 31 آگوست تموم میشد و باید تا همه مدارک اون موقع تحویل میدادیم. حالا همه مدارک یعنی چی؟ یعنی چیزی حدود 30-40 صفحه کاغذ که همه اینا باید به ایتالیایی ترجمه میشه و اینها با هم دیگه، حالا هیچ به شما بگم ترجمهش اینجا فکر میکنم مثلا بالای 30-40 هزار لیر آب میخورد، خیلی در میومد. دوستان میگم به تومنم به همون بگین 60-70 میلیون، 60-70 میلیون حداقل 60-70 میلیون ها، چون من 3 صفحه که دادم به ایتالیایی ترجمه کردن از اینکه 5000 لیر فقط واسه اون 3 تا برگه دادم. خب از این ور میگم ما این همه برگه رو خب ترجمهش رو چیکار بکنیم، اینو چیکار بکنیم، منتظر بشیم ویزای بیاد. اصلا یه آخرین لحظات خیلی رفتن تو هم دیگه، خیلی نزدیک هم شدن. اما خب حالا واقعیت اینه که 2-3 ماه قبل ما با خودمون این تصور رو کردیم که به هر حال هیچی که نمیدونیم، اون موقع اصلا هم نمیدونستیم این مشکلات هستا، ولی با این احوال به نگار گفتم نگار جان یه زحمت بکش دانشگاه ترکیه هم درخواست تو بنویس. نگار خودش حواسش هم بود. آره. میدید اون رشته‌ای که میخواد کدوم دانشگاه ها دارن، کدوما رو دوست داره، همه رو لیست کرده بود، در آورده بود، چون به قول قدیمی‌ها آدم تخم مرغاش همه رو توی سبد نباید بریزه. آره واقعا همین کار رو کردیم. نگار اومد و همه این دانشگاه رو لیست کرد و اون دانشگاهایی که حالا البته با SAT در واقع میپذیرفتن اینا رو نوشت و چند تا نوشتش، یلدیز تکنیک نوشت، استانبول نوشت، بوğaziçi نوشت و اومدیم چرخیدیم از این ور و خوردیم به پست این ماجرای ویزا. در نهایت وقتی که جوابش اومد، یکی از ایرادا همون بحث ترجمه ایتالیایی بود، یکی دیگهش این بود که میگفت که ما مجاب نشدیم که دانشجو برای دانشجویی میخواد بیاد اینجا و شاید میخواد مهاجرت کنه. خیلی این ایرادی که گرفته بودن برای ما عجیب غریب بود، چون نگار که تازه دبیرستانش رو تموم کرده، یعنی فاصله زمانی زیادی نیست، بگیم بچه مثلا 10 سال پیش دیپلم گرفته تازه برای دانشگاه اقدام کرده، بعد یا اینکه نمره‌های پایینی داشته باشه، نمره‌های بالایی داره، بعد دانشگاه خوبی قبول شده، بهترین دانشگاه ثبت نام شده، ما هزینه ثبت نام دانشگاه رو هم، یعنی تمام کاراش رو ما کرده بودیم. این ایرادی که گرفته بودن خیلی خیلی عجیب بود برامون. ایراد بنی اسرائیلی بود. ببین میگن ایراد بنی اسرائیلی. و واقعا دیگه این نکته هایی که به ما گفتن و ما نمیدونیم چیکار بکنیم. خب من به تو چی ثابت کنم؟ دیگه دانشگاه ثبت نام کردم، بعد همه کاراش انجام دادم. نمیدونیم ایراد از کجا در اومده. آره یعنی همه اون چیزایی که واقعا خواسته بودن و ما انجام داده بودیم دیگه. هیچ چیزی نبود که کسری داشته باشه. ولی بعدها حالا همون شرکته خدا خیرشون بده، وقتی که میرسه حالا خدا خیرشون بده دیگه خودتون میدونید یعنی دارم چی میگم. وقتی که رسیدیم به اینجا گفتن آره خیلی سخت میگیرن دانشجوامون، چند تا نتونستن چون ایرانی هستید، دقیقاً با پاسپورت ایرانی خیلی سخت میگیرن و اصلا ما حتی یکی این حرفای روز آخرش بود و حرفایی که
بعد از اینکه پولش رو کامل از ما گرفته بود اینها رو به ما حتی پول بورس هم گرفته بود، این کارهای بورس هم داشت پولش گرفت. مثلا گفت حتی یه دانشجو داشتیم ما که پدرش چیز بود، چند تا کارخونه داشت و وضعش خیلی خوب بود و اینها، گفت حتی اونم برگردوندن. گفتم خب بابا اینا رو چرا روز اول نگفتید؟ اینا رو اگر روز اول به ما یه فکر دیگه می‌کردیم ممکن بودش که اصلا نخواهیم ادامه بدیم باشون رو کار بکنیم. ولی خب این شرکت‌ها تمام زرنگیشون بر همینه دیگه. اگه بخوان از روز اول خیلی رو راست باشن و حقایق رو بگن بازارشون کساده. متاسفانه بله. یعنی اینجا دیگه ما فهمیدیم که خب اینا اصلا از اول هم میدونستن که این مشکلات پیش میاد و همون به محض اینکه ما شروع کردیم کارهای ویزا رو انجام دادن، از اونور این شرکت شروع کرد یه چیزایی رو گفتن که من فهمیدم، گفتم این به خدا اینا اگر میخواد رد بشه دیگه میخواد یه کاری کنی که بگی تقصیر خودتونه. ببینید من که گفتم از اول، خب از اول که نگفتی نامرد، دیگه از اول گفته بودی اصلا من سراغتون یه هفته آخر اینا رو به ما میگی. آره متاسفانه حالا این اتفاق افتاد، اما به هر حال ما این احتیاط رو کرده بودیم و این باعث شدش که نگار تو دانشگاه‌های دیگه هم جوابش اومد و خب نگار بهترین دانشگاهی که خودش انتخاب کرد با توجه به رشته‌ای که دوست داشت دانشگاه یلدیز تکنیک بودش. اونو رفتیم و ثبت نام کردیم و بالاخره کاراش انجام شد. در حال اینم خیلیه دیگه. آره خیره واقعا. ما همیشه گفتیم خدا همیشه خیرمون رو خواسته و هر چی که برامون پیش میاد رو میگیم خیره. یه چیزی هم حالا فکر میکنم و اینها تو این نور خورشید افتاده اینجا به صورت من که دوستانم توی کامنت ها خیلی اشاره کرده بودن، میگفتن که هنوز سنش کمه بخواد ازتون جدا بشه خیلی سخت میشه براتون، هم برای خودش هم برای شما. بعد یه دونه بچه بیشتر ندارید، این رو نگه دارید پیش خودتون و اینها. ما خیلی مصر نیستیم روی این موضوع، میگیم بچه جایی که باعث میشه موفق تر بشه، پیشرفت کنه تو زندگیش، مستقل بشه، رو پای خودش وایسه، گلیمش رو از آب بکشه بیرون، خیلی خیلی هم خوبه. همچنین خیلی اصرار نداریم که کنار خودمون صفر نگهش داریم. ولی الانم که مونده استانبول و رفته دانشگاه ثبت نام کرده من واقعا خوشحالم. آره لیلا جان، من یه لحظه حس کردم داری به پیامبری میرسی. آره من صورتش نورانی زور کردم. صورتش نورانی شده. من زور کردم. میام اینجا. آره یه ذره عقب‌تر باید. آره اتفاقی که افتاد این نبود که ما بگیم مثلا ناراحت باشیم و اینا، فقط این که هم زمان خیلی زیادی ازمون گرفت، واقعا یه انرژی مضاعف، استرس اضافه، خب اینا بده و خب البته از اون ور هزینه اضافه، یعنی چند هزار دلار هم چون این وسط هزینه کردی، خب اینم ضرره، ولی ضرر بزرگش بیشتر هم اون زمانه و همون استرس بودو اینو بگیر اونو بگیر. نمیدونید من اینجا اداره تامین اجتماعیشون رفتم، فرمانداریشون رفتم، آپوستیل رفتم، بعد چیز رفتم، همه جا آشنا شدیم. آره خیلی جاها رفته. ببین من اینقدر که الان کاغذا رو بیارم اول تو خودم میشد میرفتم رو شب برگشت میرفتی مثلا این نامه رو میداد اون نامه رو نمیداد، هر کی یه چیزی میگفت و خب تو این استرس میکشیدی، بعد آخرش هم که حالا اصلا یکی دیگه همه اینا رو یه اینجوری میکنه. نه من مجاب نشدم. یه نامه بود باید میگرفتی که نگار توی استانبول و ترکیه مال و منانه چیزی نداره. بعد اینو چند جا رفت بهش ندادن، گفتن که ما همچین چیزی رو صادر نمی‌کنیم. آخر سر رفتش همون اداره یه شعبه دیگه توی منطقه دیگه. خیلی شانسی کارش رو راه انداختن. آره من خدا خیر بده اون خانومه رو. خانم اول بهش گفتم، گفتش که باشه مشکل نداره خود دخترت بیاد، که همون موقع زنگ زدم نگار بیاد. بعدش که دیگه نامه رو داشت چیز می‌کرد بعد گفتش که شما آذربایجانی. گفتم بله. چه خوب، ما مثلا مرز آذربایجانیم، در مرز آذربایجان. خلاص یه زمان بگو بخند کردیم و به هر حال کارا رو انجام داد، خدا خیرش بده. خیلی میگم این استرس‌ها و برو بیاها و اینها بودش، وگرنه فرقی نداره. ما اینجا نگار درس میخونه، خب از یه لحاظای ما بیشتر خوشحاله پیش خودمونه، دم دستمونه و بچه‌مونه دیگه، دوست داریم اینجا باشه. آره بچه‌مون دوست داریم اینجا باشه. بزرگتر که شد حالا 3-4 سال دیگه، اون وقت شاید اصلا به هر حال شرایط بهتری باشه برای حتی دستش هم بازتر باشه. از اون برم ما هم تجربه دار شدیم. دقیقا همینطوره. تو اون ویدیویی که گذاشتیم که
ما با یه مؤسسه‌ای داریم کار میکنیم، کارای نگار رو راه بندازیم و بره جای دیگه درس بخونه. یکی دو تا از بیننده هامون نوشته بودن که چرا این مؤسسه رو معرفی نمی کنید که اگر کسی خواست کاری انجام بده باهاشون کار بکنه. خب الان ببینید بعد از چند ماه نتیجهش این شده. من همونجا به دوستان جواب دادم، گفتم از این مؤسسات توی ترکیه خیلی زیاده، هم ایرانیش هست هم ترکیش هست، هر کدوم رو که احساس میکنید مطمئن تره میتونید باهاش کار کنید کار کنید. ولی اگر ما اون موقع اومده بودیم و این رو معرفی کرده بودیم و دوستان رفته بودن سراغشون، ممکن بود هم مشکل امروز ما برخورد کنن و بگن که شما با توجه به اعتمادی که به ما دارن با اونا کار کرده باشن و بگن که شما معرفیشون کردید. یه چیزی هست این مؤسسه کاراشو درست انجام داد، یعنی اینو بگم پیگیر بود، کاراشو درست انجام داد، همه چی رو درست انجام داد. نکته اینه که اطلاع رسانی رو کامل انجام نداد. اونم برای اینکه احتمال زیاد میدونست که اگه مثلا بیاد از اول بگه که آقا تو این شرایط شما پاسپورت ایرانی داری، میگم مثلا ترک‌ها راحت‌ترن ولی پاسپورت ایرانی طول میکشه، بعضا قبول نمیکنن، من یه فکر دیگه میکردم. اصلا شاید واقعا بازم ادامه میدادیم ولی میرفتیم از ایران اقدام میکردیم ویزا رو، چون دوستای نگار از ایران گرفتن برای کشورهای دیگه خیلی راحت. اصلا همین ایتالیا از ایران خیلی راحت تره. این بود اتفاقاتی که رخ داد، مسیری رو که ما طی کردیم به امروز رسیدیم. و یادم رفت بگم اینجا نگار هنوز کلاساش رو داره، زبان انگلیسی تدریس میکنه، از پایه تا پیشرفته، آمادگی برای آزمون آیلتس رو هم داره. اگر میخواین آزمون آیلتس بدین میتونین با نگار هماهنگ کنین. اینجا براتون یه دونه ایمیل میذارم، کلی شاگرد داره که ازش خیلی راضی‌ان. نگار که میخواست بره، مسئولای آموزشگاه خیلی ناراحت شده بودن که میخوان یه معلم به این خوبی رو از دست بدن. میگفتن که دور شدی ولی ما بازم اون کلاسای آنلاین رو با تو خواهیم داشت، نمیخوایم که همچین معلمی رو از دست بدیم. حالا اگر میخوایم به صورت آنلاین با نگار کلاس داشته باشین، به این ایمیلی که گذاشتم اینجا پیام بدین. غیر از زبان انگلیسی، آزمون SAT هم اگر میخواین شرکت کنین میتونید زیر نظر نگار جون کار کنین. آره چقدر در مورد نگار گفتی. کلاس آنلاین منم هست. از منم بگم. آره من کلاسای آنلاین شعر و ادبیات فارسی دارم، کارگاه نوشتن، همینطور کارگاه شعر، حافظ خوانی، مثنوی خوانی، شاهنامه خوانی، اینا رو همه رو الان داریم، با دوستان داریم برگزار میکنیم. کلاساتون خیلی هم دوستانه است، این رو هم بگو. آره واقعا که فضای خشک و رسمی کلاس رو نداره، ولی برای شرکت کلاسای هم بلا ایمیلی که اینجا میذاریم مال خودشه، میتونید مستقیم با خودش در ارتباط باشید. حالا اینم بگم من واقعا بعد از این کلاس ها، الان که این کلاس ها رو برگزار کردیم، واقعا از ته دل میگم متوجه شدم که چقدر دوستان و مخاطبای خوبی داریم ما. خیلی نازنینن، یعنی این نازنین بودنه بیشتر دیده شد. خب چون همدیگه رو میبینیم و داریم با هم صحبت میکنیم و لطفی که دارن و اینها، اصلا خیلی الان من واقعا دیگه قدر عزیزان رو خیلی بیشتر از قبل میدونم. خیلی عزیزید، دوستتون دارم. همتون گرم. دوستتون داریم. مرسی که همراهمونید. زنده باشید. خدا حافظ.